امشب در 24 تلاش دیپلماتیک اروپایی‌ها برای آزادی شهروندان زندانیشون در ایران. منابع نزدیک به خانواده زندانی لهستانی در تهران گفتن ایران دنبال مبادله اوست. انتقاد از جمهوری اسلامی در نشست گروه 20. آمریکا و 3 کشور اروپایی از ایران خواستند توافق هسته‌ای موجود را سریعاً بپذیره. گزارش سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای از فعالیت‌های مشکوک نفتکشای ایرانی. محموله نفتی ایران به کجا میره؟ اروپا یا ونزوئلا؟ و ادامه مخالفان حجاب اجباری. زنان رو دعوت کردند تا در روز 21 تیر ماه برای شرکت در کارزار حجاب بی حجاب به خیابان بیان. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. واکنش‌های جهانی به افشای جزئیات بازداشت شهروندان خارجی در ایران بالا گرفته. BBC فارسی به نقل از یک منبع نزدیک به خانواده ماچی والچاک شهروند لهستانی گفته ایران دنبال مبادله او برای آزاد کردن شهروندانش در دیگر کشورهای اروپایی. دست کم 12 شهروند خارجی و 2 تابعیتی الان در زندان‌های ایرانن. گمان میره این تعداد حتی بیشتر هم باشه، ولی بعضی از بیم پیچیده‌تر شدن شرایط و بازداشت نزدیکانشون رو افشا نمی‌کنن. جیسون رضاییان روزنامه‌نگار واشنگتن پست که خودش هم مدتی در ایران زندانی بود الان اینجا در استودیو با ماست. خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. میدونم که برای شما یادآور خاطرات تلخی هست وقتی می‌بینید که این تعداد زندانیان همینطور بیشتر و بیشتر میشه و نام‌های بیشتری هم افشا میشه. چه فکر می‌کنید؟ آیا این سیاست همچنان ادامه میتونه پیدا کنه؟ ببینید، من فکر می‌کنم که این خیلی مسئله مهمیه و میفهمم که روی این مسئله خیلی تمرکز میشه. واقعیت اینه که جمهوری اسلامی از 42 سال پیش گذشته که این به وجود اومده تا الان این کار رو انجام داده. به عنوان مثال اولین بار این در واقع 444 روز دیپلمات‌های آمریکایی رو نگه داشته، هیچ وقت متوقف نشده و بدتر و بدتر شده. قبلا بیشتر مسئله آمریکایی بود، مسئله کسایی مثل من که در واقع ایرانی آمریکایی بودند، ولی خب بعداً بیشتر شد این مسئله و کسای دیگه‌ای رو هم در بر گرفت، مثلا کشورهای دموکراتیک دیگه به عنوان مثال اعضای اتحادیه اروپا. این مسئله ادامه پیدا خواهد کرد مگر اینکه در واقع یک راهی رو برای متوقف کردن این عادت پیدا کنن. فکر می‌کنم بزرگترین سوال اما این هستش که این راه حل چه هست؟ آیا شهروندان خارجی هستن نباید برن ایران؟ آیا ایران رو باید تحریم‌های بیشتری بکنن؟ چه کار میشه کرد وقتی خودتون هم میگید در این 4 دهه گذشته جمهوری اسلامی این سیاست رو پیش گرفته و ازش هم جواب گرفته؟ ببینید، من فکر می‌کنم برای خیلی زیاد من کسایی بودم که میگفتم که ایران جاییه که میشه بهش سفر کرد، جای امنیه، ولی نمیتونم بیشتر از این دیگه این رو بگم. کسای زیادی رفتن اونجا و در واقع بازداشت شدن. کسای زیادی رفتن اونجا. هیچ چیز بعضی فکر می‌کنن که مثلا کار اشتباهی انجام دادن ولی هیچ موقع کار اشتباهی انجام ندادن. ولی به همین دلیل من میگم که به هیچ عنوان به ایران سفر نکنین. دوم این که ما باید در واقع یک مکانیزم قانونی پیدا بکنیم یا در جامعه آمریکا، در جامعه بین‌المللی که بتونیم یک بازدارندگی خیلی معتبری رو به وجود بیاریم که جلوگیری بکنه از اینکه این مسئله تکرار بشه. از در واقع به عنوان مثال کسایی که مثل ایرانی‌ها مقاماتشون حقوق بشر رو پایمال میکنن و به عنوان مثال اموال اونها رو بتونیم در واقع بگیریم و از ضبط کنیم. به عنوان مثال اولیگارشای روسیه که این کار رو میکنیم در موردشون. به عنوان مثال ما گزارش‌های در این زمینه وجود دارن که در ایالات متحده اینجا هستن، در ایالات متحده. بریم دنبال اینا. ولی تحریم‌ها رو بهش اشاره کردید. همین الان هم جمهوری اسلامی تحریم‌های کمرشکنی داره سر برنامه هسته‌ایش. سر هسته‌ایش هم به نظر نمیاد که خیلی کوتاه آمده باشه. چه تضمینی وجود داره که با تحریم بیشتر صرف راضی بشه که دیگه شهروندان خارجی رو بازداشت نکنه؟ ببینید، در یک وضعیت مشخص، در یک نقطه مشخص، اعمال این عمل این که در واقع کسی رو به گروگان بگیریم باید از بین بره. این یک در واقع تبدیل شده به یک روندی که براشون کار میکنه. به همین دلیل جامعه بین‌المللی باید با هم جمع بشن و این مکانیزم رو درست بکنن که اگر بگن که ببینید اگر یکی از ما رو بگیرن به معنی اینه که یکی دیگر رو از همه جای دیگه به عنوان مثل سوئدی رو گرفتن. فرقی نداره بین سوئدی، امریکایی یا جای دیگه. باید اینجا رو در واقع
اقدام عملی انجام بگن که سفراشون رو برگردونن، کارهای جدی انجام بدن در این زمینه. به عنوان مثال این پیامی رو که در واقع جمهوری اسلامی که داره به جهان میفرسته که اگر یک دیپلمات رو گرفتن چی بوده؟ این بوده که ما شما رو اینجا نمیخوایم، ولی اونها در واقع این روابط رو با غرب لازم دارن و تا جایی که در واقع غربی ها این استدلالشون رو قبول بکنن اینا ادامه میدن، این در واقع کار بکنه براشون اینها ادامه میدن. بعد این رو در واقع قبلا مورد خطاب قرار میدادیم و این مسئله رو حل میکردیم، ولی خب در واقع انجام نشده. در حال حاضر این یک مسئله دو جانبه هست، یک مسئله که در واقع باید همه با هم بشینن و یک جواب درستی رو پیدا بکنن برای همه که در واقع این تنها راهیه که میشه برای یک مشکل 4 دهه‌ای پیدا کرد. شهروندان غربی زیادی در این 4 دهه در ایران بازداشت شدن، بعضیشون با تابعیت دوگانه، بعضیاشون فقط یک تابعیت دیگر داشتن، از چند ماه تا چند سال بوده. کم و بیش خیلیشون آزاد شدن، بعضیشون مبادله شدن، بعضیشون با امتیازات تجاری. الان مطمئنم در جریان هستید پارلمان بلژیک در حال بررسی طرحی هست که احتمال داره همین پنجشنبه آینده تصویب بشه و اینو تبدیل به یک پیمان میکنه بین دو کشور که این اجازه رو بهشون میده که زندانیان محکوم شده رو مبادله بکنن یا استرداد بکنن بین دو کشور. به عنوان کسی که خودتون نمیدونم لغت درستی از قربانی یا نه، ولی قربانی همین مبادلات بودید بین ایران و غرب، چه فکر میکنید وقتی میبینید یک کشور دموکراتیک غربی داره همچین پیمانی رو با جمهوری اسلامی امضا میکنه؟ قبل از هر چیز من فکر میکنم که خیلی وضعیت مشکلی برای هر کشوری که در واقع مسئول شهرونداشه که با این وضعیت روبرو بشه. این کسایی که ما در موردشون داریم صحبت میکنیم که آدمای خیلی در واقع بیگناه شهروند بلژیک هستن، فقط به خاطر شهروندیشون اونجا بازداشت شدن که میخوان که اینا رو مبادله بکنن برای در مقابل کسی که در واقع اقدام تروریستی انجام داده و کسای زیادی رو در خطر انداخته. این نمیتونیم دوتا رو در واقع با هم مقایسه بکنیم، اما خب زندگی این شهروندها هم مهمه و نمیشه این رو دست کم گرفت و این خیلی مشکله که بلژیک با این روبرو شده. ولی خب من نمیتونم در واقع در حال حاضر این رو محکوم بکنم که این کار رو که در واقع اونا میخوان شهرونداشون رو برگردونن. و باید اشاره بکنیم که طبیعتا شهروندان دو تابعیتی موضوع مهم و بزرگی هستن با تعداد قابل توجهی از کسانی هم که در زندان‌های ایران هستن به دلایل سیاسی. خیلی‌هاشون اصلا تابعیت دیگر هم ندارن و متاسفانه اونها توجهی که شاید شایستش هست رو دریافت نمی‌کنن. ببینید من فکر میکنم که هر کاری که باید انجام بدیم که بتونیم آگاهی رو در جهان در مورد این مسئله افزایش بدیم، باید این کار رو انجام بدیم، هر کاری که از دستمون برمیاد. من با خانواده‌های زیادی در ارتباط بودم، کسایی که در واقع دو تابعیتی هستند یا کسایی که شهروند خارجی هستند، یک تابعیتی هستند، در ایران بازداشت شدن، با اینا در ارتباط بودم و در واقع بعضیا برگشتن، مثلا انوشه انصاری، نازنین زاغری، نزار زکا، اینا اومدن خونه، برگشتن به خونه، اما دل من برای خانواده نمازی، خانواده جلالی و خیلی های دیگه داره درد میکنه که چیزی نیست ما بتونیم در موردش اینو فراموش بکنیم و باید ادامه بدیم به افزایش آگاهی در این زمینه و همچنین هزینه رو برای جمهوری اسلامی در این زمینه بالا ببریم. من سیاستمدار نیستم و فقط می‌نویسم در واشنگتن پست و در این زمینه ادامه میدم که در واقع با نوشتنم بتونم آگاهی رو افزایش بدم در این زمینه، چرا که من میدونم که در واقع چه حسی داره که اونجا باشی به اون در اون وضعیت و شما میدونین که من در واقع در بخش 2 الف در واقع در زندان بودم، در تحت سپاه، تحت کنترل سپاه برای مدت زیادی و من در واقع داستانی هستم که در واقع آخرش خوب بود و این کافی نیست. نباید کسایی باشن اونجا که زندگیشون رو در به اون طرف صرف کنن، حتی یک روز از زندگیشون. ما باید کار زیادی برای اون انجام بدیم. ممنونم از تو جیسون رضاییان، روزنامه‌نگار واشنگتن پست و کسی که خودش هم مدت‌ها در ایران به همین شکل بازداشت بود. ممنونم از تو. خب خبری فوری که همین لحظات پیش به دست ما رسید توجه کنید. خبرگزاری مهر گزارش داده که مصطفی تایزاده به اتهام اجتماع و تبانی علیه امنیت ملی بازداشت شده. در ادامه در این باره بیشتر حرف میزنیم. کمی پیشتر رسولوف و مصطفی آل احمد هم بازداشت شدند. رشته‌ای از دستگیری‌ها رو در ساعت‌های گذشته در تهران شاهدش بودیم. این خبر رو همکارانم دارن دنبال میکنن و حتما در ادامه برنامه بهش برمیگردیم.
وزارت خارجه کشورهای آمریکا، فرانسه، آلمان و بریتانیا در حاشیه نشست گروه 20 از ایران خواستند تا توافق هسته‌ای موجود را بپذیره. بر اساس بیانیه‌ای که وزارت خارجه آمریکا منتشر کرده، گفته شده این کشورها نگران سرعت توسعه برنامه هسته‌ای ایرانند. در این بیانیه به بازگشت متقابل و پیروی کامل از مفاد برجام تاکید شده. همینطور از جمهوری اسلامی خواسته شده تا درخواست‌های فرابرجامی رو کنار بذاره و هرچه سریعتر با توافقی که همکنون در دسترس موافقت کنه. کشورهای عضو گروه 20 در مجموع صاحب 85% کل اقتصاد جهانند و 2/3 جمعیت دنیا در این کشورها زندگی میکنند. سمیرا قرایی، خبرنگار ما از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا، بیشتر به ما بگو در مورد نشست گروه 20 به طور خاص و همینطور در مورد موضوع ایران. فرد نشست گروه 20 امسال تحت شعاع حواشی بسیاری داره برگزار میشه. مهمترین حاشیه‌ای هم که داره حضور همزمان آقای لاوروف، سرگئی لاوروف وزیر خارجه روسیه و آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا در یک مکان هست. از ژانویه این دو هم رو در یک مکان در یک نشست زمانی که روسیه به اوکراین حمله کرده و از این منظر توجه رسانه‌ها معطوف این هست که این دو دور بر هم چه می‌کنند، کدوم نشست رو زودتر ترک می‌کنه. حواشی این چنینی داشته. اونطور که رویترز میگه آقای لاوروف در هیچ کدوم از سخنرانی‌هایی که وزرای خارجه غربی انجام دادند حاضر نبوده، سالن رو ترک کرده بوده و بلینکن هم در سخنرانی خودش بخشی رو در واقع با عتاب بسیار خطاب قرار داده روسیه رو و گفته که اوکراین کشور شما نیست، قلعه اوکراین قلعه شما نیست، چرا بنادر اوکراین رو بستید و اجازه نمیدید که قلعه بیاد بیرون؟ میدونیم اوکراین 4مین تولید کننده قلعه در جهان است و از زمانی که روسیه حمله کرده به اوکراین بحث امنیت غذایی در جهان، ناامنی غذایی در حقیقت در جهان پیش اومده که بخشی از نشست گروه 20 هم مربوط به همین تأمین امنیت غذایی در جهان هست. گذشته از این حاشیه بحث حضور وزیر خارجه بریتانیا خانم لیز تراس هم مطرح است. خانم تراس جمعه صبح بالی در اندونزی رو ترک کرد به خاطر مسائل سیاسی که در حال حاضر در بریتانیا داره به وقوع میپیونده و کناره‌گیری بوریس جانسون از رهبری حزب محافظه‌کار. از اون طرف مسئله کشته شدن شینزو آبه هم روی وزیر امور خارجه ژاپن تاثیر گذاشته. او هم یک دیدار محدودی امروز برگزار کرده و تصمیم داره به کشور خودش برگرده. حواشیش بسیار بوده، اما اگر که بخوایم بپردازیم به نشستی که در رابطه با بین سه کشور اروپایی طرف برجام و آمریکا صبح روز جمعه برگزار شده، راجع به مسائل مختلفی بوده. فرداد صرفا راجع به ایران و برجام نبوده، راجع به مجددا روسیه و اوکراین صحبت کردن که یکی از مسائل محوری هست در نشست گروه 20 و همچنین راجع به امنیت غذایی و در بخشی هم راجع به ایران صحبت شده. اشاره کردی به اون چیزهایی که آمده بیرون. برای اینکه این نشست پشت درهای بسته بوده، لیز تراس هم حضور نداشته. بریتانیا آقای تیم برو رو فرستاده. تیم برو نماینده بریتانیا در اتحادیه اروپا بوده، نماینده سابق بریتانیا در اتحادیه اروپا بوده و این دیدار پشت درهای بسته بوده. جزئیات دقیقی ازش نداریم. اون چیزی که میدونیم بیانیه‌ای است که نت پرایس سخنگوی امور خارجه آمریکا منتشر کرده که بحث پافشاری بر پیدا کردن راه حل دیپلماتیک است، ابراز نگرانی از پیشرفت‌های هسته ایران هست، رها کردن خواستهای فرابرجامی از سوی ایران و امضا کردن توافقی که روی میز هست. این بخشایی است که در بیانیه نت پرایس اومده. من تماس گرفتم با امور خارجه و خواستار این شدم که اگر که جزئیات دیگری دارند که در این نشست راجبش صحبت شده در اختیار ما قرار بدند و چیزی که به من اطلاع دادن اینه که چیزی فراتر از این صحبت نشده. من از اونها خواسته بودم که بگن آیا در رابطه با توافق ایران و بلژیک صحبت شده، آیا در رابطه با دستگیری شهروند لهستانی شهروند اتحادیه اروپا صحبت شده یا نه، که گفتن نه، صرفاً راجع به همین مفادی بوده که در بیانیه نت پرایس اومده. ممنونم از تو. سمیرا قرایی از مقر وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن. در نشست گروه 20 علاوه بر ایران به حمله به روسیه به اوکراین و تاثیر این جنگ بر امنیت غذایی جهان هم پرداخته شده. سرگئی لاوروف وزیر خارجه روسیه در اعتراض به کشورهای غربی جلسه گروه 20 رو ترک کرده. مهرزاد بروجردی رئیس دانشکده هنر، علوم و آموزش دانشگاه علم و فناوری میزوری از خود میزوری با ماست. آقای بروجردی، چطور می‌بینید این نشست گروه 20 رو؟ یک زمانی در همون گروه 8 که الان شده گروه 7 هم
فدراسیون روسیه حضور داشت، روسیه رو ازش به شکلی اخراج کردن، الان گروه 7 شده. گروه 20 که به نظر میاد چتر بزرگتری هم داشته، امروز به نظر میومد که همون آشفتگی رو که در گذشته روسیه در گروه 8 داشت الان در همین جا هم باش مواجه شده. بله کاملا درسته. این نشست گروه 20 بدون صدور یک قطعنامه برگزار شد که خب بخش زیادیش برمیگشت به اختلافاتی که بین روسیه و طرفهای غربی وجود داره سر جنگ اوکراین. البته این تنها مسئله نیست، اختلافاتی هم هست مثلا بین چین و استرالیا که با هم دیگه در روابط اقتصادیشون و سیاسیشون با هم دیگه مشکل دارن و فکر میکنم که این چتر بزرگی که شما میگین که بدون شک کشورهای دیگری مثل خود میزبان اندونزی، برزیل، ترکیه و بقیه هم شامل میشه، هر کدوم از این کشورها به هر حال انتقاداتی دارن یا منافعی دارن که پیگیری میکنن و اجازه نداد این دعوای مهم که یعنی از یک طرف بین روسیه با دنیای غرب و از یک طرف دیگه توافقی که بین چین و روسیه هست در مقابل امریکا و اروپا که ما به یک توافقی بتونیم بسیار شاهدش باشیم در این دور از مذاکرات. آقای بروجردی، آیا این تصور درستی هستش که خیلی از این اتحادهای بزرگی که بعد از جنگ جهانی دوم آرام آرام بزرگتر و بزرگتر شدن، الان اختلافات به یه شکلی آمده که به نظر میاد دوباره کشورها دارن منزوی میشن یا اتحادهای کوچکتری رو به شکل‌های جزیره‌ای دارن تشکیل میدن؟ بله میشه این حرف زد. برای ببینین نزدیکی منافع بین مثلا فکر بکنین امریکا و اروپا خیلی چشمگیر هست، یا از اون طرف شما میبینین که مثلا دولت چین و روسیه همونجوری که گفتم سر مسائل مختلفی میان و با هم دیگه یک اتحاد به اصطلاح موقتی دارن در این رابطه. جایی مثل گروه 20 همچنین یک فورمی بوده برای اینکه کشورهای جهان سوم، یعنی کشورهایی که در حال رشد بودن مثل همین تیپ برزیل و اندونزی و ترکیه و غیره، بیان و اونها هم به چالش بطلبن نظم جهانی رو و خواسته های خودشون رو مطرح بکنن. برای همین هم می‌بینیم در میتینگ های گذشته این گروه هم اختلافات جدی بروز کرده و همچنین انتقادات شدیدی از سیاست هایی که بسیاری از کشورهای غربی پیش گرفتن از جانب این نوع کشورها ارائه شد. ممنونم از شما مرزاد بروجردی، رئیس دانشکده هنر، علوم و آموزش دانشگاه علم و فناوری میزوری. سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای عکس‌های ماهواره‌ای از یک نفتکش با محموله نفتی احتمالاً متعلق به ایران منتشر کرده که به گفته این سازمان عازم اروپا بوده، اما حالا گفته شده مقصد این کشتی احتمالاً ونزوئلا است. بر اساس گزارش این سازمان، نفتکش گریسی با پرچم ویتنام 7 ژوئن در لنگرگاه سوهار عمان با کشتی دیگری به نام ریندراپ انتقال نفتی کشتی به کشتی داشته. این مسیری که نفتکش گریسی طی کرده از دریای عمان رد شده و به اقیانوس هند رفته و بعد از ورود به دریای سرخ و عبور از کانال سوئز و تنگه جبل الطارق، جایی در نزدیکی بندر محمدیه در شرق مراکش فرستنده‌های موقعیتیابش رو خاموش کرده. الان موقعیت دقیقش مشخص نیست، هرچند گفته شده احتمالاً این کشتی به سمت ونزوئلا در حرکته. بنابر گزارش‌ها ایران برای جلوگیری از شناسایی مقصد محموله خودش معمولاً نفت رو از یک کشتی به کشتی دیگه منتقل می‌کنه و اون نفتکش‌ها هم فرستنده‌های خودشون رو خاموش می‌کنن و محموله‌های نفتی رو مخفیانه انتقال میدن. سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای گفته فقط در ماه گذشته ایران بیش از 1 میلیون بشکه نفت در روز از این طریق صادر کرده. کلر جونگمن، رئیس دفتر اتحاد علیه ایران هسته‌ای از نیویورک با ماست. پیش از همه چی میخوام ازتون بپرسم که چرا چنین تصوری سازمان شما داره که این کشتی عازم ونزوئلا است؟ متشکرم که من رو اینجا داشتین امروز. این کشتی ها هنوز معلوم نیست دارن به کجا میرن. گزارش داده شده که به مغرب میرن، به مراکش میرن و از اونجا معلوم نیست به کجا میرن. از امروز ترانسپوندرش خاموش شده و معلوم نیست که کجاست. به همین دلیل چرا که قابل این نیست که بفهمیم که کجاست. امکان وجود داره که به سمت ونزوئلا بره، چرا که از 2021 3 بار این مسئله اتفاق افتاده. این قبلا اتفاق افتاد، به همین دلیل به نظر میرسه که این بار هم داره به اونجا میره، اما معلوم نیست، هنوز مطمئن نیستیم از مقصد نهایی. این مکانیزم خاموش کردن فرستنده یا ترانسپوندر که کشتی‌های نفتکشی که با ایران کار میکنن به کرات دارن استفاده میکنن،
چقدر در عمل داره براشون جواب میده؟ چون همین الان میبینیم سازمان شما مثلا این کشتی رو پیدا کرده. مطمئن هستم که بسیاری از سرویس‌های اطلاعاتی دیگر دنیا هم از طریق ماهواره دارن این کشتی‌ها رو رصد میکنن. صرف اینکه فرستنده‌شون رو خاموش میکنن چقدر در مخفی ماندنشون بهشون کمک میکنه؟ خاموش کردن فرستنده برای اونها در واقع این وضعیت رو داره که مشکل ساز میشه که بفهمیم کجا هستند. این رو مشکل میکنه که بتونیم اینها رو پیدا بکنیم. به همین دلیل در واقع این AIS ترانسپوندرها رو در واقع اینها خاموش میکنن که معلوم نمیکنه که در واقع کجا هستن. موقعی که این رو خاموش میکنی این در واقع ممکنه در اونجا ماهواره ها شما رو نبینن و به همین دلیل اونها میرن به جای دیگه و در واقع میتونن نفت رو به کشتی‌های دیگه ببرن و به همین دلیل میتونن در واقع بعضی جاها این چیزها رو از طریق این در واقع تکنیک ها به تاکتیک ها بتونن اینها رو دور بزنن. میدونم که ایالات متحده تحریم های زیادی علیه ایران وضع کرده، ولی واقعا از نظر عملیاتی چقدر ممکن هست اگر یک کشور مستقل مثل فرض بفرمایید همین ونزوئلا یا چین خریدار نفت کشور تحت تحریم مثل ایران هست و کشتی با یک پرچم مثل پاناما، مثل ویتنام، مثل کشورهای دیگری که به راحتی پرچم میدن به کشتی‌های نفتکش، نفتش رو بخواد حمل بکنه در آبهای آزاد، واقعا چه کاری ایالات متحده یا متحدانش میتونن انجام بدن برای متوقف کردن این تجارت؟ در چنین شرایطی این در واقع کشتی ها چارت سازمانشون برمیگرده به سازمان نفت ایران و به همین دلیل در واقع معلوم نیست که آیا در واقع ما پول در این وضعیت انتقال شده باشه یا نه. به همین دلیل فقط این خیلی سخت میشه که مثلا دنبال بکنین. در سالهای گذشته ایالات متحده تونسته یه همچین کارهایی رو انجام بده که بتونه کشتی‌ها رو که به سمت ونزوئلا بیره متوقف بکنه، ولی معلوم نیست که آیا بتونه موفق بشه در این زمینه یا. و خیلی کوتاه در مورد پیشینه این کشتی خاص که در گزارش شما بهش اشاره شده اگر بهمون بگید که چه میدونیم که از کجا شروع کرده، هدفش چه هست، چقدر قبلا هم در تجارت نفت ایران نقش بازی کرده؟ حتما یکی از راه‌هایی که در واقع ایران میخواد این در واقع تحریم ها رو دور بزنه اینه که نفت رو از جاهای دیگه میاره و نفت رو در واقع از کشتی‌های به کشتی‌های دیگه منتقل میکنه. یکی از این کشتی‌هایی که در واقع پانامایی هست و این رو در واقع منتقل کرده به گریسی که در واقع در خارج از بیرون مغرب بوده، اونجا در آبهای مغرب لنگر انداخته بوده. به همین دلیل این در واقع انتقال نفت از کشتی به کشتی در به عنوان مثال بندر عمان و در واقع باعث شده که نتونن به لحاظ مدارک این رو مشخص بکنن که از کجا سرچشمه میگیره و سرچشمه این نفت کجا بوده. این یک شامل کشتی‌های بسیار زیادی هست. باید کشتی‌های زیادی در واقع در این زمینه وجود داشته باشن که بتونن این کارو بکنن. ممنونم از شما. کلر جونگمن، رئیس دفتر اتحاد علیه ایران هسته‌ای از نیویورک با ما. خبرگزاری مهر همطور که بهتون گفتم گزارش داده که مصطفی تایزاده به اتهام اجتماع و تبانی علیه امنیت ملی بازداشت شده. در ادامه بهتون گفتم بیشتر در این مورد صحبت خواهیم کرد. همینطور محمد رسولوف و مصطفی آل احمد هم بازداشت شدن. همکارم مراد ویسی به ما پیوسته. مراد، قابل توجه از چند بازداشت در فاصله زمانی کوتاه همه در یک روز، چه اتفاقی داره میفته؟ جمهوری اسلامی داره اون روی اصلی خودش رو نشون میده، هم در سیاست داخلی هم در سیاست خارجی. دور جدید بازداشت فعالان مدنی و سیاسی. آقای تاجزاده نماد اصلاحات ساختاری جمهوری اسلامی میخواد بگه من این اصلاحات رو اصلا قبول ندارم. آقای آل احمد و آقای رسولوف کارگردان‌های سرشناسی هستند که بیانیه تفنگت را زمین بگذار در حمایت از مردم معترض امضا کردن، اونها رو هم بازداشت کرده. همزمانی این با سختگیری‌های شدید حجاب در ادارات و همزمانی این با باجگیری از اتباع دوتابیتی برای پس گرفتن یک تروریست از بلژیک
به نظرم مجموع همه اینا نشون میده که جمهوری اسلامی در داخل به سرکوب شدید و در خارج به سیاست‌های تروریستی که البته ذات اصلی جمهوری اسلامی بوده برگشته و این ناشی از اینه که نه در داخل اصلاحات در مقابل جمهوری اسلامی جواب میده، چون جمهوری اسلامی اگر اصلاحات جواب میداد باید به کسی مثل آقای تاجزاده چراغ سبز نشون میداد. در عرصه بین‌المللی هم نشون میده که به رفتارهای اتحادیه اروپا و بایدن اعتنا نمیکنه و هر چقدر اونها اغماض بکنن در مقابل جمهوری اسلامی تهاجمی تر، تروریستی تر و سیاست یقه‌گیری رو با منطقه و جهان ادامه خواهد داد در خارج و سرکوب در داخل. مراد، به یاد دارم همین 2 هفته 10 روز پیش بود شاید که در یک مناظره در کلاب هاوس با خود آقای تاجزاده شرکت کرده بودی، مفصل حرف زده بودی. وقتی حرفاشو میشنیدی و سخنانی که قبل و بعد از این جلسه هم میزد، گمان میکردی آیا در جایی قرار داره که ممکنه بازداشتش بکنن؟ آقای تاجزاده به نظرم از حق خودش دفاع کرد که از اصلاحات ساختاری دفاع کرد. من از عبور از جمهوری اسلامی دفاع کردم. به رغم اینکه که دیدگاه‌های من با آقای تاجزاده متفاوته، بازداشتش رو محکوم میکنم چون نقض حقوق انسانی آقای تاجزاده است و اینی که یک کسی مثل تاجزاده با وجودی که معتقد به جمهوری اسلامیه و تلاش میکنه اصلاح کنه، جمهوری اسلامی اونو تحمل نمیکنه، درستی این عقیده رو به اثبات میرسونه که جمهوری اسلامی قابل اصلاح نیست و باید ازش عبور کرد. فکر میکنی یک موج جدیدی شروع خواهد شد با این 3 بازداشتی که دیدیم یا تصادفی بوده که این 3 تا همزمان فکر میکنم شروع شده، همزمانیش با سختگیری‌های شدید در حجاب، اون روی طالبانی تر حکومت رو که مدت‌ها بود در پرده بعضی از اغماض‌ها، مماشات‌ها یا نرمش‌های اصلاح طلبانه فرض بکنیم از خودش نشون نمیداد، الان که ساختار حکومت یک دست شده کاملا داره اون رویه اصلی خودش رو که بعضی موقع ازش فاصله گرفته بود نشون میده. جمهوری اسلامی امروز یک راستروی قبل از فروپاشی به نظرم داره از خودش نشون میده، چون حرکت اعتراضات مردم خیلی خیلی قوی شده و حکومت دستگاه سرکوبش زیر سوال رفته. با کنار گذاشتن تمام نرمش‌ها میخواد مشت آهنین از خودش نشون بده، ولی این مشت آهنین یک راستروی شدید قبل از فروپاشیه و ما نشانه‌های پیشاقیام مردم رو می‌بینیم و حکومت چون احساس نگرانی میکنه از خطر فروپاشی به دلیل غلبه ذهنی مردم بر ساختار سرکوب، به راستروی شدید در همه چیز، در فرهنگ، در سیاست داخلی و در سیاست خارجی و سیاست باجگیری در روابط بین‌المللی و سیاست سرکوب در داخل روی آورده که به نظرم جواب نمیده و همه حکومت‌های دیکتاتوری قبل از سقوط یک راستروی شدید دارن. ممنونم از همکارم مراد ویسی در مورد بازداشت 3 نفر از جمله مصطفی تاجزاده در همین ساعت گذشته به اتهام اجتماع و تبانی. شبکه‌های اجتماعی ما و توییتر ایران اینترنشنال و سایت ما ایران اینترنت رو دنبال کنید. حتما جزئیات بیشتری که بیاد شما رو هم در جریان می‌ذاریم. ممنونم از تو مراد. این روزها و همزمان با هفته عفاف و حجاب شاهد شدت گرفتن برخوردها و بگیر و ببندهای خیابانی علیه زنان به بهانه بدحجابی هستیم. همونطور که مراد هم بهش اشاره کرد، 2 روز پیش ابراهیم رئیسی اجباری کردن قانون حجاب رو به دستگاه‌های دولتی ابلاغ کرده. بانک ملت هم همزمان پوشیدن کفش صدادار و آرایش کردن برای کارکنان زن این بانک رو ممنوع اعلام کرده و گفته که حتی زنان چادری باید مقنعه بلند بپوشن. پلیس کیش هم از اجرای طرحی به اسم رعد خبر داده. هدف طرح اینه که با گروه‌های مختلفی که به گفته اونها به بهانه فعالیت‌های ورزشی در سواحل تجمع می‌کنن برخورد کنه. فشارها در مشهد اما بیشتر بوده. معاون دادستان این شهر گفته که به فرماندار نامه ارسال کرده تا بانک‌ها و اداره‌های دولتی از دادن خدمات به افراد به گفته او بدحجاب امتناع کنند. تیم‌های امر به معروف هم در بیمارستان‌های این شهر مستقر شدن تا پوشش پرسنل و دانشجویان مراکز درمانی رو تحت نظر داشته باشند. منتقدان حجاب اجباری میگن حکومت به جای دغدغه برخورد با اختلاسگرها در مورد حجاب زنان سرکوب و فشار به اونها اقدام میکنه. اما احمد خاتمی امام جمعه تهران میگه این بدحجاب‌ها از خانواده همون دوستا و اختلاسگرها هستند. حالا گروهی از زنان با هشتگ حجاب بی حجاب در شبکه‌های اجتماعی اعلام کردند که روز 21 تیر ماه
بدون حجاب به خیابان میان. مسیح علی نژاد فعال حقوق بشر و پایه‌گذار کمپین چهارشنبه‌های سفید اینجا در استودیو با ماست. چه کسی بهتر از مسیح علی نژاد که در مورد حجاب اجباری باهاش حرف بزنیم؟ دیدم که رائف پورم کلی ازت تعریف کرده. چه تعریفی کرده بود؟ من اگه تعریف بکنه فکر می‌کنم بزرگترین دشنامه به من. نه تبریک گفته بهت. پیروزی ورزش در واقع بانوان. ببینید آقای رائف پور خودش ارزش پاسخ گفتن نداره، ولی این رویکرد جالبی هست که هر بار تیم در واقع ورزشی در جامعه جهانی برنده میشه اونا تبریک میگن، مینویسن مصدوم قمی کلا بهت تبریک میگیم. این یعنی چی؟ یعنی اینکه خودشون میدونن که در این حوزه بازندن، خودشون میدونن که از این حجاب زنان که برای عادی سازی در واقع حجاب و کشت و کشتار جمهوری اسلامی در جامعه جهانی میخوان استفاده بکنن، چون خریداری نداره مجبورن که اونو بزنن بر فرق سر ما. ولی من به شما قول میدم، نه من، خیلی از کسانی که در توییتر همون دیدن گفتن شرط میبندیم همین 1 سال بعد 2 یا 3 نفر از همون زنان فرار میکنن، میان خارج کشور پناهنده میشن و در مورد قوانین زشت شرعی که الان حاکم هست، در مورد رفتارهای زشتی که با ورزشکارا میشه، میان و افشاگری میکنن. همین الان کیمیا علیزاده، شهره بیات، اینا چهره‌های سرشناسی هستن. میترا حجازی پور که من یادم چقدر حجاب او رو در روزنامه گاردین و نیویورک تایمز برخی خبرنگارای ایرانی زبان رسانه‌ها علیه ما استفاده کردن و گفتن ببینید اینا قهرمانان ما هستن، شما چرا دنبال تحریم شطرنج هستین؟ اینا اومدن بیرون گفتن ما برده حجاب نیستیم، اما جمهوری اسلامی می‌خواست از حجاب ما استفاده بکنه. اینا یکی از اون قماراست که هر دفعه میکنن تعریف میکنن که فلانی مثلا یک زن محجبه مسلمان هست و بعد می‌بینیم در خیلی از موارد 2 ماه 3 ماه 1 سال بعد میان بیرون و تصویری کاملا متفاوت به دنیا ارائه میدن. کاملا مثل سهیلا فراهانی، داور بین‌المللی که اتفاقا من مستند زندگیشو برای ایران اینترنشنال ساختم. ببینید داریم اتفاقا فکر کنم کلیپش، حالا بیشتر صحبت بکن پخشش می‌کنیم. حتما. ببینید چیزی که جالب هست اینه که این زن داور بین‌المللی بوده، یعنی در جامعه جهانی درخشیده. تا زمانی که می‌درخشید از حجاب او استفاده کردن برای اینکه فعالان حقوق زنان رو تحقیر بکنن. چقدر من یادم عکس کیمیا علیزاده رو میزدن و فعالان حقوق زنان رو میگفتن که شما غیرت دارید یا اینا که با حجاب میرن در جامعه جهانی رو سکوها. خامنه‌ای چقدر از حجاب اونها استفاده کرد، ولی همه اینا مدالاشون رو زدن تو سر خامنه‌ای، فرار کردن اومدن بیرون. و اتفاقا قصه زندگیشون رو من نوشتم برای اینکه باور دارم کسانی که بخوان تغییر ایجاد بکنن همین آدم‌هایی هستن که جمهوری اسلامی ازشون استفاده کرد، ایدئولوژیش رو تن ما نوشت. اتفاقا اگه الان داریم آره مال همین بخشی از مستندی که اتفاقا همین سهیلا فراهانی درش صحبت میکنه رو داریم، شاید 20 ثانیه‌شو مفصل‌ترش رو میتونن در ایران اینترنشنال ببینن، ولی این تیکه کوتاه اجازه بده ببینیم و برگردیم. ولی در قضاوتی که من کردم توی مسابقات تایلند بودش، نوجوانان آسیا بودش، دختر یه تیتر زدن اولین داور مسلمون آسیا در واقع یا جهان در واقع. خودم خندم گرفت وقتی تیتر رو دیدم، راستش رو بخوای مسلمون حجاب، من خودم منتقد حجابم بعد، ولی خب بالاخره باید یه جوری به قول چیز میکردن رو موج سواری میکردن واسه اون دیگه. عجیبم برای من اینه که مثلا در بریتانیا، اینجا در آمریکا، اگر یک ورزشکار مسلمانی با حجاب مثلا یک موفقیت به دست بیاره، من متوجه میشم که اون موقع تبلیغ بکنن، تشویق بکنن، بالاخره یکی از اقلیت‌ها پیروز شده. اما در ایران گزینه دیگری که نیست. من نمیتونم بدون حجاب برم در یک مسابقه بین‌المللی شرکت بکنم که بعد حجاب منو تبدیل به یک وسیله تبلیغاتی بکنم. اصلا فراتر از این حرفاست. اتفاقا حالا من خیلی بحث مفصلی دادم خود راجع به همون زن مسلمانی که در غرب هم میگه حق انتخاب من حرف بزنم. من که خودم از اون بخش از جامعه میام که فکر می‌کردم این حق انتخاب منه. من حق انتخابی نداشتم. مذهب به من گفته بود اگه تو اون سرت نکنی میری جهنم. بعد من انتخاب میکردم جهنم برم یا اون سرم بکنم. اینو بحث من جدا میکنم. ولی ببینید همین سهیلا فراهانی وقتی که حجاب نداشت، وقتی که نماز بلد نبود بخونه، 50 ضربه شلاق براش بریدن. همین سهیلا فراهانی اگر داستان زندگیش رو میگفت که عاشق کسیه که هم جنس خودش هست، در ایران اعدامش میکردن. الان از حجاب اون ورزشکارای تیم ملی فقط جمهوری اسلامی استفاده نمیکنه، اعضای نایاک استفاده میکنن، ایرانیان کانادا استفاده میکنن که آقای حامد اسماعیلیون به روشنی گفته، سردار پاشایی به روشنی اونا رو به چالش کشیده که اینها دارن از اون ورزش استفاده میکنن، ماها رو تخریب و تحقیر میکنن که تو جامعه جهانی بگن که همه چی در ایران عادی نیست. فیلمایی که زنای کمپین دوربین ما اسلحه ما منتشر میکنن و وقتی من میبینم قلبم تیر میکشه.
قلبم واقعا تیر میکشه. میبینم دختر میره وسط خیابون به تمام اون کسایی که بهش آزار میرسونن دوربینشو بالا میبره، داد میزنه، نافرمانی مدنی میکنه، از حقش دفاع میکنه. بعد یکی خارج کشور نشسته پاش انداخته رو پاش، یه شراب هم گرفته دستش و حجاب آزادم داره، میگه نه این چیزا نیست، شما جلوی ورزش رو نگیرید. اگر میخواین بشنوید حجاب در ایران، خصوصا حجاب ورزشکارا چیه، امثال سهیلا فرانیا رو دعوت بکنید، کیمیا علیزاده رو بیارین، شهره بیات رو بیارین، تمام کسانی که در زمانی به اسم حجاب ازشون استفاده شده و زدن تو سر همین آدمی که الان پشت سر ما ببینین دخترانی که در ایران دارن تظاهرات میکنن، اعتراض میکنن به حجاب اجباری، بخش قابل توجهی از اعتبارش بدون تعارف بعد بگم متوجه تو هست. یعنی این موضوع حجاب همیشه بوده بعد از انقلاب در ایران دیگه، یک فیل به قول انگلیسی‌ها در اتاق بوده که کمتر در موردش حرف زده میشد. همیشه میگفتن حالا این موضوع اصلی نیست، هزار تا بدبختی داریم، بحث حجاب وجود نداره. ولی واقعیتش اینه که بالاخره نصف مردم این جامعه با این حجاب روز و شب دارن سر و کله میزنن دیگه. بخشی از زندگی وقتی میگه این دغدغه نیست، بذار من بگم مژگان کشاورز بود، بچه کوچیک داشت رفت زندان. منیره عربشاهی وقتی دخترش یاسمن آریانی رو گرفتن رفت تو خیابون. صبا کردافشاری رو وقتی گرفتن مادرش راحله احمدی رفت تو خیابون. مادر و دختر الان با هم تو زندانن. اون موقع وقتی که این مادر و دخترها رو گرفتن، نه من اول که کمپین آزادی یواشکی رو راه انداختن میگفتن که این دغدغه نیست، خیلی ها زخم زدن، ولی همین مژگان کشاورز آزادی یواشکی بود، یاسمن آریانی بود. وقتی که اینا رو گرفتن به خاطر چهارشنبه سفید، همونایی که گفتن آزادی دغدغه نیست گفتن تو اینا رو تو خطر انداختی. بابا جمهوری اسلامی اینا رو تو خطر انداخته، جمهوری اسلامی اینا رو زندانی کرده و اینا انقدر شجاع هستن که از تو زندان بیانیه دادن، دوباره در سالگرد بازداشتشون گفتن ما کوتاه نمیایم. خب و این تابو شکسته دیگه، این تابویی که اعتراض نکنیم شکسته و بسیاری از زنان در ایران با شجاعت قابل تحسینی بالاخره این موضوع حجاب رو مطرح میکنن، از خودشون فیلم میگیرن، بخشش به خاطر همین کارزارای تو و منتشر میکنن در من اینو تصحیح میکنم، بخشش به خاطر کارزارای من نیست، من امتداد صدای شجاعت زنانم. بذار رک بگم. نه میفهمم چی میگی، ولی بالاخره هر کسی که در این جامعه داره فعالیت میکنه میدونه که تو نقش بزرگی، حالا میشه با تو مخالف بود، میشه با متدات مخالف بود، ولی بالاخره نقش بزرگی بازی کردی در رساندن صدای این معترضان و زنان در ایران. و الان میبینیم که به حرف از این هستش که 21 تیر یک تظاهرات سراسری‌تر و گسترده‌تری و علیه حجاب باشه. بیشتر به ما بگو در مورد این 21 تیر. من واقعا دلم خواد اینو بگم، کمپین‌های من همیشه صدای افراد ناشناس بوده. اولین باری که مردم ایران اسم یاسمن آریانی رو شنیدن از زبان من نبود، از دوربین خود او بود که توی ون پلیس برگشت گفت سلام مسی، من یاسمن آریانی ام، بغل دستیش داد زد. این زنا تصمیم گرفتن که شجاعت به خرج بدن و حقشون رو از اصلاحات گدایی نکنن، حقشون رو از مولاوردی و ابتکارها گدایی نکنن. اولین باری که شما چهره در واقع آخوندی رو شنیدین که یه زنی بهش گفتش تو حق نداری، من الان خندم میگیره چون بیرون استودیو گفتم من میخوام بگم که این زن چی گفت، با ادبیات این نسل بگم، گفت شاشیدم وسط عمامت، من جرئت نداشتم یه همچین چیزی رو حتی توییت بکنم. پس بنابراین اونا پیشروتر از ما بودن، ناشناس هایی که کف خیابون داد زدن. اون زنی که روسریشو پرت کرد پایین گفت شاشیدم تو این روسری، سگ شاشید تو این روسری. چرا من الان با این ادبیات حرف میزنم؟ برای اینکه حتی خشم منم خشم افراد ناشناسه، خشم کسایی است که در تمام این سالها بسیاری به اونها گفتن که الان وقتش نیست حرف نزنیم. الان هم که نگاه میکنید تو توییتر هست که این کمپین حجاب بی حجاب را افتاد. همون نوبادی ها، همون کسایی که اساساً کسی سراغ اونا نمیره، اسمشون اسماییه که خیلی دختر شهید، طاهره، شربلا، اقدس، قلم فرسا، کسی که تو ایرانه هم قلم میزنه چهره زنی رو که ماشین گشت ارشاد لای دندوناش له کرده یا با کفشاش میگه رد میشیم از روش، بیفایده است گشت ارشاد. اینا صدای واقعی هن. اینا به قول خودشون نوبادی ها و ناشناسایی هستن که واقعا یک حکومت آخوندی رو بیچاره کردن. برای همین دلم میخواد بگم که کف خیابون هم تنها توقع این جنبش زنانه، این انقلاب زنان علیه حجاب اجباری اینه که مردها حامی باشن که هستن. همین امروز من لایو برگزار کردم تو اینستاگرام، یکی از دخترای خیابان انقلاب همینه اومد. نه فکر کنم همینه. بله اگر حالا اینو میتونین اگه پخش کنین، ولی همسرش اومد کنارش. یکی از دختران خیابان انقلاب بود که شما ویدیوشو داشتین. کسی بود که اگر یادتون باشه رفته بود تو خیابون، یک بچه کوچیک تو بغلش بود، شال سفیدو زده بود تو خیابون و داد میزد، حرف میزد. الان بچهش بزرگ شده و این زن با خشم میگفت من دیگه عمرم گذشته 40 ساله، ولی میگفت من دیگه هیچ جایی نمیتونم جوونی بکنم. برای دخترم که شده شما مردای ایرانی بیاین تو خیابون، بیاین کنار ما وایستین، تماشاگر نباشین. همتون میگین رضا شاه روحت شاد،
ولی چرا فقط شعار میدونه؟ اون موقع رضا شاه کشف حجاب کرد، هنوز که هنوز بخشی از چپا فقط دارن به رضا شاه حمله میکنن، در حالی که همین الان جمهوری اسلامی داره زور میگه. اون موقع که میخواستن زنها رو از پستو در بیارن، الان که زنهای شما تو پستو هستن چرا سکوت میکنید؟ مشخصه که این جنبش هم داره جواب میده دیگه، برای اینکه همین الان میبینید سفت و سخت‌تر کردن، فشارها رو بیشتر کردن در مورد بحث حجاب. یعنی به نظر میاد که و زنان هم سفت و سخت هستن. اتفاقا اگر داریم اینو چقدر خوشحالم، پخش کنین صدای یکی از دخترای داخل ایران. صداش متاسفانه نداریم ولی تصویرشو داریم اون پشت میبینیم. حالا من میگم به شما صدای این دختر کسیه که در دل ایران وقتی که برای چهارشنبه سفید بازداشتش کردن، رفت جلوی همون دادگاه، شال سفیدشو در آورد و برد بالا. مثل شیما بابایی که وقتی کسایی میگفتن شما دارین با حجاب اجباری موضوع براندازی رو تقلیل میدین، تو دل ایران روزی که احضار شد ویدیو ضبط کرد، گفت من یکی از زنای کمپین چهارشنبه سفیدم ولی اومدم اینجا بگم که من نمیترسم، حتی اگه سنگسارم کنین. هشتگ زد براندازم. اون زنی که اونجا نشسته که لبخند شیرین میزنه به اون دختری که داخل ایران خارج نشینه، کسی که سالها زدن تو سرمون که داخل نشین و خارج نشین نباید، دختر شهیده. چقدر خون پدر شهدای جنگ ایران عراق زدن تو سر زنا. اومد گفتش که پدرای ما رفتن خون دادن توی ایران برای چی؟ برای اینکه کف خیابون با گلوله پویا بختیاری ها و پژمان قلی پویا رو کشته نشن. الان توی این کمپین مادر پویا بختیاری هست، اومد روسریشو برداشت و برگشت با صدای بلند گفت موی سپید من به خاطر کشتن فرزند منه، ولی شما منو به خاطر این تار موی سفید میگیرین اما قاتل بچه منو نمیگیرین. بنابراین من میگم الان جنبشی که از زنان شروع شده نیاز داره که مردای ایرانی تماشاچی نباشن. 2 تا پیشنهاد دارم. 1، ویدیو ضبط بکنین کنار زنانتون که بی حجابن وایستین بگین حجاب بی حجاب، بگین نه به حجاب اجباری، بگین نه به بردهداری. 2، وقتی دختراتون رو میگیرن، وقتی میرین جلوی ایستگاه پلیس مانتو نبرین، گل ببرین. ممنونم از تو. 20 ثانیه داریم به پایان برنامه. ممنونم مسیح علی نژاد اینجا در استودیو با ما و خیلی با انرژی هستم. نه 20 ثانیه واقعا تماشاچی نباشین مردای ایرانی. تماشاچی نباشین. این توهین به شعور شماست که جمهوری اسلامی شما رو مثل آلت‌های جنسی سرگردان می‌بینه که اگر زن حجاب نشه باشه تحریک میشیم. این حجاب ستون جمهوری اسلامیه. اگه اینو پایین بیاریم دیگه برنامه بعدی رو بعد قطعش بکنیم. ممنونم از تو. ممنونم. مسیح علی نژاد اینجا در استودیو با ما و ممنونم از همه شما که در این برنامه ما رو همراهی کردید. تا برنامه بعدی بدرود.